سلام دوستان، خیلی از عزیزان تو دایرکت پیام میدن میگن که ما یه سیستم گرفتیم، مثلا یه جفت میدرنج، یه جفت سوپر اتریتور و یه دونه ساق مثلا 300 رسی. میگن نه ساقمون بیس کامل میزنه، نه اینکه میدرنجمون پرتو صدای کافی رو داره. حالا میپرسن که ما اینو چه کارش بکنیم. پیشنهاد من اینه که اگه شما میخواید همه رو وصل کنید به یه دونه آمپلی 4 کانال، حتما از یه دونه آمپلی 4 کانال برند اصلی بگیرید، مثلا مثل پایندر، حالا مدل 6704 باشه یا 7004 باشه، یا مثلا از برند کنوود بگیرید مدلایی مثل اینی که الان اینجان از مدل 404 و مدلای دیگه. اینجوری مشکلتون